با نام خداوند بخشنده و مهربان، همدیاران عزیز، چند پیش اعلان کرده بودیم که به زودی در شبکه یوتیوب یک کانال خصوصی راه اندازی خواهد شد که در آن بنده نظرهای شخصی، موقعها و فکرهایم را درباره این یا آن مسئله داغ روز، جامعه، دولتداری بیان خواهم کرد. اینک صحبت اولی ما آغاز می شود و من با این صحبت اول که در آن شرح درباره هدف ها و شکل پیش بردی این کانال با شما صحبت خواهم کرد، آغاز کار این کانال را انشاءالله که با کمک خداوند و پشتیبانی شما راه اندازی خواهیم کرد. طبیعی است که هر یک حزب، حرکت و هر یک ساختار یک موقع های رسمی دارد، دیدگاه های رسمی دارد و اون از طریق شبکه ها، سامانه ها و بیانیه های رسمی به مردم رسانیده می شود. اما کم نیست حالت هایی که سیاست مداران، شخصیت های اجتماعی، سیاسی و فرهنگی نظرهای شخصی خود را دارند که می تواند گاه با نظری ساختار یا سازمانی که از آن نمایندگی میکند موافق باشد و گاه مخالف باشد. و بسیار هستند مسئله هایی که اینچنین نیاز به موقعگیری سیاسی حزب و حرکت ها ندارند. کافی است که یک سیاستمدار، یک شخصیت موقع شخصی خود را درباره این یا آن حادثه، این یا آن واقعه یا مسئله بیان کند. و ما هم لازم دانستیم، واقعا هم احساس می شد که نیاز برای چنین یک گفتگوی مستقیمی غیر رسمی با مردم هست و این باقی می ماند هنوز هم. و این شبکه هم، شبکه یوتیوبی هم به همین خاطر راه اندازی شد. و البته موقع های رسمی نقطه نظری پیمان ملی تاجیکستان، حزب نهضت اسلامی تاجیکستان در شبکه های رسمی گفته خواهد شد و من در اونجا هم صحبت خواهم کرد. اما در این کانال یوتیوبی تنها و تنها نظری شخصی بنده و موقع ها، فکرهای شخصی بنده در باره سیاست، اقتصاد، فرهنگ، تاریخ، دین و تمام مسائل روز که پیدا می شوند گفته خواهند شد. و انتخاب موضوع هم به یک شکل یا فرمتی معین نخواهد بود. من تلاش میکنم که پایبندی کدام قالب، نه از لحاظ زمانی، نه از لحاظ موضوع و نه از لحاظ جای ثبت و طرز بیان باشم. و گاه میتواند که این صحبت های ما در همین استودیو ثبت شود، میتواند در جاهای دیگر، در یک فضای باز و اینچنین میتواند دیگران در آن شرکت کنند. صحبت های با بعضی افراد سرشناس، کارشناسان با هم برگزار کنیم. می تواند 10 15 تا 20 دقیقه باشد. گاه اگر موضوع مهم باشد و نیاز به آن است که بیشتر شرح داده شود، می تواند طولانی تر باشد. اما در مجموع من موضوع ها را به سه بسته تقسیم کردن می خواهم. یک، موضوع هایی که خودم گفتن می خواهم درباره اونها و حرفای هم برای گفتن به مردم، به جامعه دارم. و یکی موضوعی که خود مردم میخواهند که من درباره اون صحبت کنم، یا در شکل سوال یا در شکل مطرح کردن مسئله پیشنهاد میکنند و خودم احساس میکنم یا یک نفری که مسئول این کارها خواهد بود باید بگم که همگی یک نفر مسئول، یعنی منیجر یا کسی که مدیریت این کانال رو میکند، پیام ها رو میخواند و سوال ها رو انتخاب میکند و به ما میرساند. و من از بین اون سوال ها یا پیشنهاد ها واقعا اگر خودم احساس کردم که اون برای جامعه مهم است، در اون صورت درباره موضوع و مسئله هم صحبت خواهیم کرد. اما اگر با وجود هم احترام به خوانندگان عزیز یا بینندگان، اگر سوال ها خیلی سوال های جزئی هستند و شخصی و خصوصی هستند یا سوال های هستند که برای یک نفر یا یک گروه خرد مهم هستند اما برای جامعه اهمیتی زیاد ندارند، این به معنی آن نیست که با آنها جواب گفته نخواهد شد، اما آنها را در مرحله های بعدی و در درجه دیوم خواهیم گذاشت. بیشتر مسئله ها، پیشنهاد ها و سوال های مورد توجه قرار خواهند گرفت که واقعا احساس شود که این برای همه جامعه لازم است و مردم منتظری پیدا کردن جواب به این سوال ها هستند. و قسم سیومی سوال ها یا موضوع هایی که من درباره آن صحبت خواهم کرد، این موضوع هستند که خود روزمره پیدا میشوند در جامعه
و ما اونها رو پیش بینی نکرده بودیم و بدون اینکه کسی آمادگی داشته باشد یک موضوع داغ پیدا میشد و لازم است که من همچون یک فعال سیاسی نظر خود رو در این باره گفته باشم. و این سه بسته موضوع ها خواهند بود که انشاءالله ما در این کانال در خدمت مردم خواهیم بود و میدانم که موضوع خیلی زیادن، بحث ها خیلی زیادن. بسیاری ها سوال میدهند که اگر پیمان ملی تاجیکستان یا حزب نهضت یا مخالفین در مجموع مثلا سر قدرت آمدن بعد از رحمانوف چی میشود در تاجیکستان؟ کدام نظام دولتداری انتخاب میشود؟ در اقتصاد چگونه تغییرات خواهد شد؟ در سیاست چگونه تغییرات ها میشود؟ و عدالت سودی چگونه برقرار میشود؟ با کروپسیا چگونه مبارزه میبرید؟ مسئله معارف، مسئله دین، مسئله لباس و شاید ده ها و صد ها موضوع هستند که مردم هر روز سوال میگذارند، مردم درباره آن شک و شبه های دارند و نیاز به یک گفتگوی بسیار هم صمیمانه و آشکار در این موضوع ها هست و نه همه وقت میشود این رو در قالب یا چارچوب یک گفتگوی رسمی حزبی یا پیمان یا ساختاری انجام داد. و بنابر همین من یک فرمت بسیار آزاد، غیر رسمی ولی خیلی هم صمیمانه و آشکار را برای مردم انتخاب کردم و انشاءالله که در صحبت های بعدی در خدمت شما خواهیم بود. اما فاصله بین این صحبت ها چقدر می شود این وقت این را نشان خواهد داد. باز تکرار میکنم، گاه می تواند که هفته یک بار باشد یا ده روز یک مرتبه. گاه بینیم که اگر موضوع خیلی مهمن و باید که با مردم بلا فاصله صحبت کرد، می تواند که فاصله بین صحبت ها خیلی کوتاه هم باشد. و در اینجا من صحبت مقدمه خود را به انجام میرسانم و امیدوارم که این اقدام ما یک کمی هم باشد برای رسیدن به یک جامعه واقعا هم مؤثری پیشرفته کمک خواهد کرد. و شما هم هموطنان گرامی هر فکر و ملاحظه، پیشنهاد و هر موضوعی که در ذهنتان هست و فکر میکنید که گفتن آن از طرف من برای جامعه کمک میرساند، خواهش میکنم آن را بفرستید و دوستان همکاری ما این را بسته‌بندی خواهند کرد، به من میرسانند و من در اولین فرصت به این سوال های مهم شما یا و پیشنهادهای مهم شما واکنش خواهم کرد. خداوند نگهبانتان باشد تا صحبت های بعدی.